دوستان عزیز حاضر در جلسه و دوستانی که از طریق اینترنت برنامه رو دنبال می‌کنن. صحبت‌های من در دو بخش اصلی خواهد بود. در بخش اول به این می‌پردازم که آنچه طاهره کرد و گفت چه اهمیتی در بستر تاریخ خود داشته و در بخش دوم از این می‌گویم که طاهره برای امروز زنان و جنبش زنان چه دارد و وظیفه محققان مسائل زنان در این باره چیست. برای درک بهتر آنچه طاهره علیه آن برخاست و شورید، لازم است اوضاع ایران معاصر و به طور اخص اوضاع احوال زنان قاجار و پیش از مشروطه را تصویر کنیم. وقتی طاهره پا به دنیا گذاشت، بین سال 1817 تا 1820 سالها بود که زنان ایران در شرایط اسفناکی تحت ظلم و اسارت نظام مرزسالاری بودند که زنان را نه انسان‌های برابر با مردان که خدمتگزار و جنس چندم می‌دانست. خواندن و نوشتن زن گناه و ممنوع بود. دختران به محض بلوغ و پیش از کسب هر گونه دانش و تجربه شوهر داده می‌شدند و زایمان‌های یکی پس از دیگری. کتک خوردن و تحقیر تجربه مشترک غریب اتفاق زنان بود. زنان محبوس در خانه بودند و جز در موارد مربوط امکان رفت و آمد نداشتند. حتی زنان قدرتمند تنها در چهاردیواری خانه فرصتی محدود برای پرورش افکار و احساسات خود داشتند. فضای اندرونی و بیرونی به شدت دنیای زنان و مردان را از هم جدا کرده بود. فضای عمومی در اختیار مردان بود، فرق نمی‌کرد ارباب باشند یا رعیت. و در مجالس، مساجد، مراسم عزاداری و جشن که زنان نیز حضور پیدا می‌کردند، فضاها زنانه و مردانه می‌شد و معمولاً زنان در قسمت کوچکتر، تنگ‌تر و ناراحت‌تر استقرار می‌یافتند. در تمام این موارد کوششی چند لایه و محدود کننده را نیز باید افزود. زن باید چادری سیاه یا آبی تیره بر سر می‌کرد که کاملا همه بدن او را می‌پوشاند و بر روی آن روبندی بلند و معمولا سفید می‌بست که از پیشانی تا زانو ادامه می‌یافت. این روبند به صورت شبکه‌ای بود که با یک غزل به پشت سر بسته می‌شد. آنها با این هیئت اجازه رفت و آمد داشتند، ولی در واقع هیچ خبری از دنیای خارج خانه و وضع اجتماع نداشتند. زنان نواحی روستا پوشش آزادتری داشتند، ولی از حقوق اجتماعی کمتری برخوردار بودند. در اواخر قاجاری روبند تبدیل به پیچه شد که برداشتن آن راحت‌تر بود، ولی مانند روبند کل صورت را می‌پوشاند و از پیشانی تا چانه را در پرده می‌کرد. چند همسری و انداز خشونت علیه زنان به نام دین و سنت رواج داشت. در کتاب تعذیب النساء که یکی از شاهزادگان قاجار در سال 1288 نوشته آمده است: رضای شوهر رضای خداست و غضب شوهر غضب خدا. فاضل‌ترین اعمال زنان اطاعت شوهر است. اگر شوهر در برابر نسوان، هیچ عمل فاضل‌تر از ریسمان ویستن نیست. حریص بودن به ریسمان ویستن ساعتی بهتر از زنان را از عبادت یک ساله. اگر شوهر داشته باشد و ریسمان بریسد که شوهر و اولاد او آن را جامه کنند و پوشد، واجب می‌شود بر آن زن بهشت و حق تعالی می‌بخشد به او 2 برابر هر شبی که ریسمان داشته باشد شهری در بهشت. خداوند مهربان است بر زنی که جامه شستن را خوش بدارد. چنانکه هر زنی بشوید جامه شوهر خود را پاک می‌سازد، حق تعالی جمیع گناهان آن زن را. از ناپذیر خم شدن در تنور چه بگوید که برانگیزد خدای تعالی 1000 فرشته تا استغفار کنند برای آن زن، البته تا زمانی که تنور گرم باشد. پس برای هر نانی که بیرون آرد گویا آزار کرده است یکی از اولاد اسماعیل ابن ابراهیم را. اما وای به حال روز زنی که در خشم باشد با شوهر. بداند که در روز قیامت زبان او را از پس سر او بیرون کشند، زنجیری از آتش بر سر وی زنند و آتش در دهان او زبانه کشد. پس بهتر آن که زن اطاعت پیشه کند، برده شوی خود باشد. اگر کابین خود را به مرد ببخشد که دیگر هیچ، همچنان بود که 1000 یتیم گرسنه و برهنه را طعام و پوشش داده باشد. پس هر آن زنی که زندگی خود را فدای زندگی همسر کند، اگر آن این دنیا را ندارد، عاقبت را دارد و به روز قیامت از پل صراط آسان گذرد، مانند برق انشاءالله. در چنین فرهنگ و دیدگاهی نسبت به زنان بود که طاهره رشد و تربیت پیدا کرد. پدر فاطمه روحانی برجسته‌ای بود که طاهره در کودکی زیر نظر پدر و 2 عمویش حاجی مولا محمد تقی و حاجی مولا علی از آموزش سفت و سخت مذهبی برخوردار شد و قرآن، فقه، الهیات و زبان عربی را آموخت. طاهره در سن
طاهره را در سن 13 سالگی به عقد پسرعمویش ملا محمد درآوردند. او که از ازدواجش ناخرسند بود، غالبا پیش مادرش میرفت و آنجا میماند. او با اینکه 2 فرزند پسر و 1 دختر داشت، هم به انتظارات کلیشه‌ای که از او به عنوان مادر و همسر میرفت نمیداد و بیشتر اوقات خود را به خواندن و نوشتن می‌گذراند. از این رو از خانه‌اش در قزوین نامه‌نگاری با سید کاظم رشید، عالمی در کربلا را آغاز کرد. طاهره و خواهرش در سال 1843 به کربلا رفتند. طاهره 3 سال و اندی در اونجا به تدریس پرداخت. اقامت طولانی او در کربلا خشم سلطان عثمانی را برانگیخت. طاهره دستگیر و سپس آزاد شد، اما به او دستور دادند قلمرو عثمانی را ترک کند. طاهره در حالی که گروهی از پیروان و دوستان زن او را مشایر می‌کردند، وقتی نهایتاً به قزوین رسیدند، پدر شوهر و عمویش ملا تقی که امام جمعه بود و بدین خاطر بر دیگر ملاها اقتدار داشت و پرنفوذ بود، به سختی او را تنبیه کردند. تقریباً دیگر اعضای خانواده تلاش کردند تا طاهره را به بازگشت نزد شوهرش ترغیب کنند. طاهره ضمن امتناع از آشتی با شوهر گفت اگر او شوهر وفاداری بود در کربلا به او می‌پیوست. چند هفته بعد شوهرش او را طلاق داد و خانواده‌اش او را مرتد خواندند. طبق رسم آیین زمان، حضانت فرزندان از او سلب شد که طاهره از این محدودیت‌های تحمیلی انتقاد کرد و نهایتاً از اسلام گسست و به رهبر پیروان نهضت بابی بدل شد. در 1848 طاهره این سردار خونه طاهره است. در 1848 طاهره بدون حجاب صورت که عرف آن زمان بود، در گردهمایی بدرش حاضر شد و با سخنرانی برای حضار آنها را حیرت زده کرد. او با ورود به مجلسی با حضور 81 مرد، جداسازی جنسیتی یکی از سرسختانه‌ترین قواعد عرفی و اجتماعی آن روز را شکست. یکی از اعضای این گردهمایی به نام شیخ ابوتراب چنین به یاد می‌آورد: ناگهان فاطمه ظاهر شد. اسم طاهره از فاطمه بود. آراسته بود و بی‌حجاب. ایستاد و بی آنکه نگران آشوبی باشد که در دل همراهانش برپا کرده، اعضای آن مجلس را طرف خطاب قرار داد. بی هیچ نقشه قبلی و به زبانی که شباهت شگفت‌آوری به قرآن داشت، با فصاحتی بی‌نظیر و با شور بسیار سخنرانی کرد. به گفته حاج میرزا جانی کاشانی، اخبار بدش که بخشی درست و بخشی نادرست در مازندران و اطراف پخش شده بود، موجب شد که مردم با دیدن منظره غیرمترقبه طاهره و قدوس در یک کجاوه که با صدای بلند اشعاری می‌خواندند برآشفتند و به آنان حمله کردند. آنچه او در این سخنرانی گفت در باب برابری و لزوم رفع حجاب حائل میان زن و مرد از لحاظ تاریخی اهمیت فراوانی دارد. اما بی‌حجاب ظاهر شدن او به خودی خود پنجه‌شکنی بزرگی بود که احتمالاً ابتکار خود او بوده و هماهنگی قبلی با باب نکرده بود. کشف حجاب او و بی‌اعتنایی به فرهنگ جداسازی جنسیتی رایج سبب اتهامات اخلاقی فراوانی به او شد. پدیده‌ای که بارها و بارها در تاریخ مبارزات زنان تکرار شده، هر بار به شکلی. پس از گردهمایی طاهره دستگیر و نزد ناصرالدین شاه آورده شد که نقل از با دیدن او گفته من نگاهش را دوست دارم، رهایش کنید تا زنده بماند. سپس شاه برایش نامه‌ای فرستاد که در آن از او خواسته بود اسلام بیاورد و وعده داده بود اگر چنین کند با او ازدواج خواهد کرد و او سوگلی حرمسرایش خواهد شد. طاهره نامه را با شعری که در پشت آن نوشت به شاه برگرداند: تو ملک جاه سکندری، من و رسم و راه قلندری. اگر آن خوش است تو در خوری، وگر این بد است مرا ستانی. شاه که تحت تاثیر قرار گرفته بود می‌نویسد تاریخ تاکنون چنین زنی را به ما نشان نداده است. مجددا او را به حضور خود می‌خواند و از او می‌خواهد مسلمان شود. باز او امتناع می‌کند. شاه از پیگیری موضوع صرف نظر می‌کند، اما این کار برای نجات او و دست کسانی که از ارتداد او به خشم آمده بودند کافی نبود. اینجایی هست که در واقع زندانی که توش بعداً حبس بشه تا موقع شهادت کشته شدنش. طاهره و زنان و مردان حامیش به زندان افتادند و شکنجه شدند. او که با خطر حمله ملاها روبرو بود به بغداد تبعید شد، اما تبعید برایش اهمیت نیاورد. در اوایل دهه 1850 بسیاری از بابی‌ها به دار آویخته شدند و طاهره نیز در 1852 به مرگ محکوم شد. گویند پیش از اینکه جلاد او را با یک روسری ابریشمی خفه کنند و بدنش را در جا بیاندازد گفته است مرا بکشید باکی نیست، اما نخواهید توانست مانع رهایی زنان شوید. در 1865 موسیو ژوزف آرتور کندوگوبینوی پاریسی، قوم‌نگار و مورخ، طاهره را زنی توصیف می‌کند
بلکه با حجاب مخالف بود و با روی باز در مکانهای عمومی ظاهر میشد. 2 دهه بعد نشریه آزیاتیک می‌نویسد چگونه امکان دارد یک زن موجودی که در ایران این چنین ضعیف است و مهمتر از آن در شهر قزوین که در آن روحانیون چنان نفوذ مقتدرانه‌ای داشتند و علما به خاطر تعداد و اهمیت و قدرتشان بر مقامات دولتی و مردم اقتدار داشتند، در چنین شهر و شرایط نامساعدی زنی بتواند چنین گروه قدرتمندی را سازماندهی کند که در تاریخ بی‌سابقه است. در اوایل قرن 20 یک پروفسور کمبریج نظرش را در مورد او اینطور به زبان می‌آورد: ظهور زنی همچون طاهره در هر کشوری و در هر عصری پدیده نادر است، اما در کشوری همچون ایران از عجایب است. بهتر است بگویم به معجزه می‌ماند. بسیاری دیگر اشعارش را سپردند. اشعار طاهره بسیار نادرند. بسیار از اشعار او پس از اعدامش نابود شدند. اما مارتا رود که در دهه 1930 به ایران سفر کرده یادآوری می‌کند که بعضی از اشعار او صورت موسیقی پیدا کرده و من اغلب این آهنگ‌ها را در گرامافون‌های خانه‌های ایرانی می‌شنوم. قرةالعین که مبلغ آزادی اینم که تصویر کاروانسرا در بلشته و اینکه حالا هوای قضیه بلشت باشه. قرةالعین که مبلغ آزادی و استقلال فکری و آزادی حرکت زنان بود، علیه بندهای بسته شده بر بدن، تفکر و زبان زنان قیام کرد و زیربنای رابطه زن و اجتماع را برهم زد. در عصری که زنان دچار سکوت و سکون بودند، او صدای زن و چهره زن را به او برگرداند. خانه‌نشینی زن را با سفر مداوم از این سو به آن سو جایگزین کرد و تمام اینها در اشعارش نمود یافت. افعالی چون برخاستن، پریدن، در راه بودن و از کوی و دری به کوی و در دیگر رفتن به کبرا در اشعار او استفاده شده است. گر به تو افتادن نظر، چهره به چهره رو به رو، شرم دهم غم تو را، نکته به نکته مو به مو. از پی دیدن رخت همچو صبا فتاده‌ام، خانه به خانه، در به در، کوچه به کوچه، کو به کو. همین جنب و جوش و تحرک طاهره در اشعار و زندگی شخصیش نافی مفهوم حجاب دقیق‌ترین و عمیق‌ترین مفهوم آن است. قرةالعین نه تنها در ایران که در سراسر خاورمیانه اولین زنی است که علنا و عملا با حجاب به مفهوم گسترده و اجتماعی آن مبارزه کرد و علیه فرهنگ حجاب قیام کرد. خوی انقلابیگری و طغیان او را نیز از کاربرد فراوان خیز و برخیز در اشعارش میتوان دریافت. دکتر فرزانه میلانی ارتباط مستقیمی بین حجاب و دیگر محدودیت‌های عرفی که بر زنان وارد می‌شد و آنان را از پیشرفت و پرورش توانایی‌هایشان محروم می‌کرد برقرار کرده و می‌گوید برای قرن‌ها دیواری نمادین فضا را در ایران به 2 بخش اندرونی و بیرونی تقسیم کرده بود. نظام اجتماعی نه تنها بر پایه قوم و تبار و مذهب بلکه بر اساس جنسیت نیز تفکیک می‌شد. برای جداسازی فضا و تفکیک جهان زن و مرد، آزادی رفت آمد را از قشر انبوهی از زنان گرفتند. گویی عرصه‌های عمومی از آن مردان بود. جای زن آرمانی در چهاردیواری خانه بود. زن خوب آفتاب مطلب ندیده بود. بی اجازه و بی سرپرست به کوی و برزن نمی‌رفت و جای خود را خوب می‌شناخت. برای پاسداری عفت عمومی زنان را از متن جامعه راندند و به درون مرزهای از پیش تعیین شده کشاندند. اندک اندک محفوظ بودن زن تبدیل به محبوس بودنش شد. حصاری که قرار بود وسیله امنیت باشد تبدیل به ابزار کنترل شد. بسیار از ارزش‌های بنیادین فرهنگی از قبیل غیرت و نجابت، حجب و حیا، شرم و ناموس ملازم غیاب زن از صحنه اجتماع شد. میلانی نقش برجسته و بی‌بدیل طاهره را در مبارزه با این آفت جامعه ایران این چنین تحلیل می‌کند. قرةالعین یک نظام برون‌گشایی را به چالش گرفت. نظام رو به افولی که دیدگاه سلسله مراتبی از انسان‌ها به طور عام و زن به طور اخص داشت. او جداسازی جنسیتی را شکست. غیاب زن را از عرصه‌های عمومی نپذیرفت. سکوت زن را در فضاهای مردانه برنتافت و وظایف مألوف زن را در اندرون خانه به زیر سوال کشید. از این روز که واقعه کشف حجاب طاهره نقطه عطفی نه تنها در تاریخ جنبش زنان ایران که در تاریخ جنبش زنان دنیا دانسته می‌شود. اگر نشستی که به همت الیزابت کدی استنتون در 19 جولای 1848 در شهر کوچک سنکا فالز در ایالت نیویورک برگزار شد، به عنوان نقطه آغازی برای احقاق حقوق زنان در آمریکا شناخته می‌شود، باید حضور قرةالعین در بدر شد نقطه آغازی برای جنبش زنان در ایران به شمار آورد. درست است که طرفداران حقوق زن در آمریکا خواستار مشارکت فعال زنان در اجتماع بودند و می‌خواستند قرارداد اجتماعی را دگرگون کنند
و بدش به این نیت مشخص تشکیل نشده بود، ولی در عمل و در شرایطی به مراتب دشوارتر قرةالعین همراه با آن گروه مردانی که در آن جمع بودند و از او حمایت کردند پذیرای مشارکت فعال زن در اجتماع شدند. این چیزی که میخوام در موردش صحبت کنم. در تابلوی سوزن‌روزی شده و جالبی که در سنکا فالز وجود دارد، قرةالعین و الیزابت کد استنتون دوش به دوش هم ایستادند. طاهره بسیار جوان در سن 36 سالگی کشته شد، اما پرچم او بر زمین نماند. از دوره مشروطه با راه اندازی انجمن‌های مخفی و نیمه مخفی زنان، روزنامه‌های زنان و گسترش مشارکت اجتماعی و سیاسی آنها هرچند کند و تدریجی، ترویج سوادآموزی، آموزش و گسترش بهداشت، ساختن یتیمخانه، مبارزه برای بهبود حقوق زنان در خانواده و رفع حجاب در رأس مطالبات زنان قرار گرفت. صدیقه دولت‌آبادی روزنامه‌نگار و از فعالان انقلاب مشروطه و جنبش زنان و مؤسس کانون بانوان در دوره رضاشاه یکی دیگر از زنانی بود که تمام عمر خود را در راه مبارزه با حجاب سپری کرد و گام‌های زیادی در این راه برداشت. او حتی در لحظات آخر زندگی نیز دست از این تلاش برنداشت و این چند سطر را در وصیت‌نامه خود گنجاند: مرا از محل کانون بانوان و آرامگاه ابدی‌ام ببرید و در مراسم تشییع جنازه‌ام حتی یک زن با حجاب شرکت نکند. زندگی صدیقه شباهت زیادی به طاهره دارد. پدر صدیقه دولت‌آبادی میرزا هادی و برادرانش ملبس به لباس روحانیت بودند و احتمال داده می‌شد که به بهایت گرویده باشند. صدیقه دولت‌آبادی در اوایل نوجوانی در سن 15 سالگی با مردی به نام اعتزاد الحکما ازدواج کرد، اما این ازدواج گیری نپایید و پس از مدت کوتاهی از او جدا شد. چنانکه می‌بینیم تجربه‌های زنانه مشترک این دو زن که به فاصله نیم قرن از یکدیگر زیسته‌اند، باور در عقاید آنها را تا چه اندازه به یکدیگر شبیه ساخته و چگونه آنها را در یک مسیر تاریخی که همان آزادسازی زنان از بند و اسارت مردسالاری و قید حجاب است قرار داده است. کمی که در تاریخ این کانون بانوان هست که صدیقه آنوزی کرده و عنوان زبان زنان روزنامه‌ای که باز من اون را انداخته و در مدتی تعطیل شد. کمی که در تاریخ جلوتر بیاییم میرسیم به فرخرو پارسا، زاده اسفند 1301. فرخرو پارسا نخستین زن ایرانی بود که به وزارت رسید. وزارت آموزش و پرورش. سابقه تدریس مدیریت و معاونت وزارت آموزش پرورش داشت و نخستین زنی بود که از طرف مردم به نمایندگی به مجلس شورای ملی راه یافت. پس از انقلاب اسلامی با اتهاماتی چون حیف و میل اموال بیت‌المال و ایجاد فساد در آموزش و پرورش، کمک به نشر و نمای فحشا و همکاری مؤثر با ساواک و اخراج فرهنگیان انقلابی از وزارت فرهنگ ایران و غیره، در دادگاه انقلاب اسلامی شعبه تهران به ریاست صادق خلخالی محاکمه شد و به عنوان مفسد فی‌الارض محاکمه و محکوم به اعدام شد. مسلماً زن بودن و در قامت وزیر بودن، حجاب بودن و تلاش برای رفع مانع حجاب از زندگی زنان جرم اصلی و بزرگ او از نظر حکمران و انقلابیونی بود که از او کینه دیرینه داشتند. کما اینکه به دلیل سیاست‌های مدیریتی و زندگی شخصی متهم و منتسب بهایی بودن شد که به تنهایی دلیل کافی برای اعدام می‌توانست باشد. این نامه هست که بنی سر می‌نویسه که از اعدامش جلوگیری بشه ولی تأثیری نداره. فرخرو پارسا در آخرین دفاعیاتش پس از 9 جلسه محاکمه در مورد اتهامی که به رفتار وی در دیدار با مدیران مدارس مذهبی مطرح شده بود گفت: سخنان من در جمع مدیران مدارس مذهبی که یکی از شاکیان من در دادگاه عنوان کرد به این صورت بود که من در آن جلسه در مورد حجاب زنان گفتم که حجاب نباید مانع فعالیت‌های اجتماعی زنان گردد. در آن زمان دختران مدارس مذهبی در فعالیت ورزشی اصلا شرکت نمی‌کردند. اتهام او احتمالاً مربوط به این سخن اوست. چادر پوشیدن یک نوع تنبلی است
با هر کدام از این دخترها صحبت کنید هیچ کدام مایل نیستن چادر به سر کنند، ولی محیط خانواده و کوچه و پس کوچه ها طوری است که آنها را وادار می‌کنند که چادر بپوشند. باید دانست هر زیرا که لباس ساری برای زنان هندی دارد، چادر برای زنان ایرانی ندارد. برای تنبلی و بی‌نظمی برخی از زنها خیال می‌کنند که چادر همه عیب‌ها را می‌پوشاند، در حالی که چادر عیب‌ها را از بین نمی‌برد، بلکه فقط روی عیب را می‌گیرد تا مردم آن را نبینند. ولی عیب‌ها وجود دارد و روز به روز هم شدیدتر می‌شود. فرخ پارسا در مورد حجاب زن نظر روشنی داشت. گرچه از لفظ چادر استفاده می‌کرد تا حملات علیه خود را کاهش دهد، ولی هدف اصلی او زیر سوال بردن ماهیت و اصل حجاب بود. او می‌گوید چادر یک مانع روحی و مانع پیشرفت زن ایرانی شده است و حداکثر سوء تفاهم را در مورد معنی واقعی عفت نجابت برای زن ایرانی به وجود آورده است. بیشتر مردها هستند که مانع پیشرفت زنها می‌شوند و برای چادر تبلیغ می‌کنند. اگر مسئله عفت و نجابت آنطور که عده‌ای فکر می‌کنند فقط به چادر وابسته بود، در این صورت باید بگویم که همه مردم دنیا غیر از مثلا 1 میلیون زن چادر بر سر بی‌عفت و نانجیب هستند، در حالی که بسیار می‌بینیم چه فجایع و بی‌عفتی‌های زیر پوشش چادر اتفاق می‌افتد. او نیز همچون پیشکسوتان خود طاهره و صدیقه جداسازی جنسیتی را باعث تبعیض علیه زنان و عقب‌ماندگی جامعه ایران می‌دانست. چنانکه یکی از اتهامات او در وزارت آموزش و پرورش برگزاری اردوهای مختلف دختران و پسران در رامسر بود. او درباره این تجربه می‌گوید تجربه موفق اردوهای مختلف رامسر ثابت کرد که همزیستی مسالمت‌آمیز میان دختر و پسر آن آتش و پنبه نیست که سنتی‌ها می‌گویند که اگر کنار هم قرار بگیرند می‌سوزند و می‌سوزانند. آخرین پیامش به فرزندانش خواندنی است و حاکی از اعتقاد راسخ به راه خود. من خود پزشک هستم و می‌دانم مرگ لحظه‌ای بیش نیست. با روی باز به استقبال مرگ می‌روند و حاضر نیستم برای چند سبب دیگر زنده ماندن چادر بر سر کنم و 50 سال تلاش در راه آزادی و تساوی حقوق زن و مرد را با چند کلمه پشیمانم نقش برآب سازم. نه، هرگز حاضر نیستم چادر به سر کنم و نه یک قدم به عقب برمیگردم. فرخ پارسا حتی در وصیت‌نامه بس کوتاه خود اعتراض به نابرابری و تبعیض علیه زنان را فراموش نکرد و نوشت دادگاه میان زنان و مردان تفاوت زیادی می‌گذارد. امیدوارم آتیه برای زنان بهتر از این باشد. چنانکه شاهد هستیم 170 سال پس از کشف حجاب قرةالعین همچنان تبعیض علیه زنان به شدت و به طور سیستماتیک وجود دارد و 2 قرن تلاش برای برچیدن حجاب از زندگی زنان ایران هنوز به نتیجه نرسیده، گرچه پیشرفت‌هایی وجود داشته. همچنان زنان مخالف حجاب با اتهامات اخلاقی، زندان، شلاق و محرومیت از حقوق خود مواجه‌اند. هنوز نمی‌توان علنا و صراحتاً حجاب و نقش مخرب آن در زندگی زنان را بر زبان و قلم آورد و تفسیر و اما و اگرهای زیاد باید بر آن افزود. هنوز باید درخواست آزادی مطلق در پوشش را به حجاب اختیاری و انتخابی و لغو حجاب اجباری کاهش داد. هنوز بخش مهمی از جامعه درخواست لغو حجاب را نخواست و اولویت مهم زنان، بلکه خاص طبقات مرفه و یا فمینیست‌های دور از متن جامعه می‌دانند. مورخان و جامعه شناسان عموما مرد توجه ناچیزی به زنان و مطالبات آنها دارند. این سکوت و اصرار مداوم بر آن بسیار از تاریخ‌دانان فمینیست را بران داشته که تاریخ را برای یافتن صداهای فراموش شده بکاوند و صدای پیشگامان خود را به صورت فعال بازخوانی و بازیابی کنند. طاهره تنها متعلق به آیین بهایی نیست. طاهره یک آزادیخواه و مصلح اجتماعی است، کسی که در راه برابری و دفاع از حقوق زنان جان داده است. سرکوب گسترده جامعه بهاییان سبب محجور ماندن طاهره و دیگر زنان مدافع و مبارز حقوق زنان تنها به دلیل بهایی بودن و یا انتساب به بهاییت شده است. این گفتار تلاش کوچکی بود برای انعکاس این صداهای فراموش شده و نیز برقراری ارتباط میان مبارزات جنبش زنان در حال حاضر و دیگر زنان در طول تاریخ. صحبتم را با نقل قولی از دکتر فرزانه میدانی به پایان میبرم. تاریخ معاصر ایران شاهد 2 انقلاب نبوده، بلکه شاهد 3 انقلاب بوده است. یعنی در کنار انقلاب مشروطه و انقلاب اسلامی، انقلاب دیگری هم در ایران شکل گرفت، انقلاب زنان. این انقلاب که با مفاهیم سنتی و متداول انقلاب همخوانی ندارد، ولی اندیشه سیاسی فرهنگی را از بیخ و بن تغییر داده، راه حل معضلات جامعه را در خونریزی و جنگ نمی‌بیند. تدریجی بوده و در درون 2 انقلاب دیگر جای داشته و زمینه‌ساز آن 2 بوده است. انقلابی که برانداز کوبنده نبوده، بلکه برعکس پایه و اساسش بر مبنای ساختن جهانی نو با مناسباتی نو بوده است. قرةالعین پرچمدار چنین انقلابی است. ممنون از توجه.